راه کجاست؟ خسته ام از شب پر ابر، بگو ماه کجاست؟ در پی دوست به کوی دگران میگردم، یار در خانه و من گرد جهان میگردم. ای خوش آنها که دمی لایق دیدار شدن، که به خال لبت ای دوست گرفتار شدن. دل پر زخم زمین گفته کسی می آید، زده فریاد که فریاد رسی می آید. ساقی از عهد و قراری ازلی برگشته، پسر فاطمه با تیغ علی برگشته. میرسد منتقم خون خدا بسم الله، هر که دارد هوس کرب و بلا بسم الله. بعد قد قامت مهدی چه نمازی بشود، دل و دل دارد